خدا به پیغمبر، غدیر خاطره‌ای جاودانه و زیبا. علی آینه لا اله الا هو، غدیر نقش ولای علی به سینه ماست. غدیر یک سند زنده، یک حقیقت محض. غدیر بر همه گمگشتگان چراغ هداست. خواجه لولاک را نداست بلند که هر کرا پیمبر منم علی مولا. چنان که من همگان را به نفس اولایم، علی وسیع من از نفس او به او اولا. علی علیم و علی عالم و علی اعلم، علی بدی و علی والی و علی والا. علی حج و علی کعبه و علی زمزم، علی صفا و علی مروه و علی مسعی. علی اذان و اقامه، علی رکوع و سجود، علی قیام و قعود و علی سلام و دعا. علی صراط و علی محشر و علی میزان، علی بهشت و علی کوثر و علی طوبی. که راه خطا همیشه خطا، کننده در خیبر بود وصی رسول. نه آن که کرد فرار از جهاد حق کجا، کسی که گفت سلونی سزد امامت را. نه آن کسی که به لولا به جهل خود گویا، کسی که جای نبی خفت جانشین نبیست. نه آن که راحتی جان خویشتن میخواد، کسی که بت شکند بر فراز دوش نبی. برای حفظ خلافت ز هر کسی اولا. گواه من به خلافت همان وجود علیست، که آفتاب به تایید آفتاب گواست. که آفتاب به تایید آفتاب گواست. علیست حق و حقیقت به دور او گردد، علیست عدل و عدالت به خط او پویاست. اگر تمام خلائق جدا شوند از او، خدا گواست که راه تمام خلق خطاست. ثواب نیست ثوابی که بی ولای علیست، نماز نیست نمازی که بی علی برپاست. شکسته باد دهانی که بی علی باز است، بریده باد زبانی که بی علی گویاست. الا کسی که تو را از علی جدا کردن، پناهگاه تو در آفتاب حشر کجاست. علی وصی و دما لحم و نفس پیغمبر، علی ابوالحسنین است و شوهر زهراست. چرا به گردنش افکنده ریسمان دشمن، چرا به گردنش افکنده ریسمان دشمن. مدینه مرد شرف نیست یا علی تنهاست، مدینه مرد شرف نیست یا علی تنها. یگانه وارث تنهایی علی برگرد، دوای قصه زهرایی علی برگرد، دوای قصه زهرایی